الله تعالی از تمام کمبودی ها پاک است. الله تعالی از صفات های بد، از صفات های پست پاک است. الله تعالی از همسر پاک است، از فرزند پاک است، از شریک پاک است، از بخیلی پاک است. الله تعالی از تمام صفات های بد پاک است. کسی نسبت الله تعالی گمانی بد کند، کسی گمان کند که اگر من الله تعالی را عبادت کنم الله تعالی به من نیکی نمی کند، کسی گوید که من همین کار حرامم را اگر ترک کنم الله تعالی برای من کسبی بهتر از این عوض نمی دهد، گوید کسی گوید که من اگر حاضر این پول را صدقه کنم یا زکاتم را برارم الله برای من عوض نمی دهد، گوید فقط ظن بالله ظن سوئی، در حقیقت به الله تعالی گمانی بد کرده است. سبحان الله. الله تعالی از تمام صفات‌های نقص کمبودی پاک است، از صفات‌های بد. مشرک‌ها الله تعالی را، یهودها الله تعالی را صفات‌های بد که توصیف می‌کردند، می‌گفتند که الله تعالی بخیل است، می‌گفتند نعوذ بالله. الله تعالی گفت که بل یداه مبسوطتان، بلکه دو دستی الله تعالی گشاده است، ينفق کیف یشاء، چه خیل خواهد صدقه می‌کند. غلت ایدیهم ولعنوا بما قالوا، اونایی که این گپ گفتند دست خداشون به پشت گردناشون بسته شد. اونا بسیار سخت هستند، بسیار بخیل هستند در دنیا. ولعنوا بما قالوا، لعنت کرده شدن به سبب همین گفتگی هاشون. الله تعالی فقیر گفتن در سوره آل عمران، در سوره بقره، در سوره نساء. بعضی از وصف‌هایی که دشمنای الله تعالی در تمام سوره ها تقریبا هست، وصف‌هایی که دشمنای الله تعالی رو با صفت‌های بد وصف کردن، الله تعالی در قرآن ذکر کرد. و قال اتخذ الرحمن ولدا، و گفتند که الله تعالی برای خودش فرزند گرفت. سبحانه، الله تعالی پاک است، یعنی از فرزند، از همسر، از شریک. او یگانه هست جل جلاله و تقدست اسمه.